فرشاد از دوستای صمیمی و خیلی نزدیک برادرم بود. هر دوشون سال 60 دستگیر میشن، ولی تا سال 67 فرشاد تو زندان بود و در حالی که حکمش تموم شده بود به جوخه‌های اعدام سپرده میشه. از شهید دیگه‌ای که میخوام اسم برم داوود بخشنده است. رزم دلیری از شهرستان آمول. داوود آخرین بار در سال 60 دیدم، در 30 خرداد بود. دیگه ندیدمش تا اونجا که بعد با خبر شدم در سال 67 در جریان قتل عام‌ها به شهادت رسیده. برادرم جمشید لعلی رو به جرم هواداری در سال 64 در بروجرد ریختن توی خونه دستگیر کردن. سال 67 همراه با موج اعدام‌های جمعی در زندان خرم‌آباد اعدام کردن و خبر اون رو از طریق سپاه به پدرم اطلاع داده بودن و ساک و وسایلش رو که لباس و وسایل شخصیش بود بهش داده بودن. برادرم مصطفی که محصل بود و 16 سالش بود موقع دستگیری که شبانه ریختن توی خونه پدرم و با چند از خواهرام بازداشتش کردن و بردن. تا صبح مصطفی رو زیر شلاق و شکنجهش کرده بودن، طوری که خواهرم صبح میگفت از لای در من دیدم که یه عده از برادرها تو صف دستشویی دیده بود که مصطفی کشون به حالت تمام پاهاش ورم کرده و خونین مالی به طرف دستشویی داره بود. بعد از 6 سال زندان و شکنجه مصطفی رو در اولین گروه اعدام‌های قتل عام‌های سال 67 در 7 مرداد 67 دار زدن. زهرا هستم، همسر قاسم سیفان که همسرم هستش. سال 61 به عنوان هواداری از مجاهدین دستگیر شدیم. بعد دخترم اون موقع 2 سالش بود. من خودم 4 سال زندان بودم، همسرم 10 سال حکم گرفت، ولی 7 سال بعد در سال 67 در قتل عام‌ها اعدام شدش. موقعی که اعدام شد 33 سال داشت تقریبا. مهناز یوسفی همسر برادر دیگه که در سن 27 سالگی در 19 مرداد ماه سال 67 همچنان که بعد از 6 سال زندان و شکنجه سر موضع بود به دارش زدن. 2 تا از برادرانم به نام منصور پایدار که برادر بزرگترم بود و ماشاءالله پایدار در جریان قتل عام‌های 67 به دار آویخته شدند. منصور پزشک ارتش بود که از سال 60 در زندان‌های رژیم بود تا سال 67 تحت شکنجه‌های زیادی قرار داشت. در آخرین ملاقاتی که من داشتم در حالی او را دیدم که دندان‌های شکسته و قیافه خیلی تکیده‌ای داشت که معلوم بود که زیر شکنجه فراوانی قرار داشت، ولی ماشاءالله در زندان کاشان بود. ایشون هم از سال 60 در زندان‌های رژیم بودن، تحت شکنجه و آزار و اذیت‌های رژیم بودن. بعد در سال 67 تیربارون شدن و از محل دفن ماشاءالله خبری ندارم، ولی تا اونجایی که میدونم محل دفن منصور در گورستان خاوران در تهران است. معصومه میرزایی خواهر دیگه که در سن 25 سالگی بعد از 6 سال زندان و شکنجه که 1 سال بود حکمش هم تموم شده بود ولی آزادش نکرده بودن، در شهر همدان
در 13 مرداد ماه در سحرگاه 13 مرداد تیرباران شد. برادر دیگه هم حسین که از دلاوران بی‌نظیر زندان بود، در سال 20 خرداد 60 دستگیر شد و بعد از 7 سال زندان و شکنجه در 4 شهریور سال 67 به دار آویخته شد. طوری که دوستانش تعریف میکنن، همبندیاش میگن حسین از مقاومت و رشادت بی‌نظیری داشت. اون از مسئولای بالای تشکیلات زندان اوین بود، طوری که خود لاجوردی هم بارها میگفت که این زندان رو تو با آشوب میکشی، باید نسلتون از روی زمین بگیری. یا لاجوردی دجال زنگ زد به مادرم، گفت بیا قبر حسین رو میخوایم بهت بدیم. وقتی مادرم مراجعه میکنه بهش میگه تو باید اول به ما تعهد همکاری بدی تا ما قبر حسین رو بهت بدیم. گفت تو جنایتکار کثیف، پسر من بعد از 7 سال زندان و شکنجه با تو همکاری نکرد و حالا تو میخوای من بعد از شهادت حسینم با تو همکاری بکنم؟ زهی خیال باطل. و اونم گفته بود پسر تو گوشه دیوار گذاشتم و به جوخای دار تیربارانش کردم. و اونم گفت شیرم حلالت باد پسرم که با یزید زمان بیعت نکردی. آفرین بر توی پسرم. همونطور که پسر من در راه خدا رفت، قبرشم نمیخوام، جنازشم نمیخوام.